وصال حق تو پاک و با صفایی، همیشه پیرو راه خدایی. روافض شرک میگویند همیشه، حریف این علی گویان شمایی. همیشه دیدن از راه حقیقت، حقیقت را به نادانان نمایی. وصال حق خداوند یاورت باد، همیشه در ستیزه با صباحی. وصال حق تو شمع روشنی را، فروزان در دل شبها نمایی. وصال حق سپاس از این گروه است، که اوریان دین حق را می نمایی. با سلام و تشکر از تمام گروه شبکه جهانی وصال حق. بنده به طبق ایراتی هستم از ولایت بادغیس افغانستان تماس گرفتم. این پیام را میخوام که زیرنویسش بکنید. ما بسیار تشکر میکنم از شما گروه که در راه دین اسلام خیلی خدمت میکنید. با اظهار سپاس تشکر. خدا نگهدار شما و هم متشکر از لطف شما و احسان شما و ذوق ادبی شما در حمایت از وصال حق.